سلام ملا عمر، رهبر طالبان در پیامی از تمام افراد زیر دستش خواسته است تا به غیر نظامیان آسیب نرسانند و میگوید جلوگیری از تلفات غیر نظامیان یکی از مسئولیت های طالبان باید باشد. این سخنها را رهبر طالبان درست زمانی مطرح می کند که تنها در 5 روز اخیر در اثر عملات انتحاری در ولایت های نیمروز و قندوز بیش از 50 غیر نظامی کشته و 10 غیر نظامی دیگر زخم برداشتند. از سوی دیگر سازمان ملل در گزارش گفته است که طالبان عامل 80% کشتار غیر نظامیان در افغانستان هستند. در همین حال کشته شدن نیروهای خارجی از سوی نظامیان افغان به یک چالش بزرگ تبدیل شده است و رهبر طالبان نیز در بخشی از پیام خود اشاره به نفوذ طالبان در درون ارتش افغانستان کرده است. در کنکاش امشب به این موضوع میپردازیم. مهمانان ما در این بحث آقایان فضل رحمان اوریا، عضو ائتلاف ملی افغانستان، شاه حسین مرتضوی، روزنامه‌نگار، و سعید نیازی، عضو جامعه مدنی افغانستان هستند. مهمان عزیز، بسیار زود خوش آمدید. آقای نیازی، با شما آغاز میکنیم. این بار فکر میکنین که پیام رهبر طالب ها جدی گرفته میشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما مهمانان گرامی و هموطنان عزیزی. من میخوایم به اجازه شما در شروع 93مین روز استرداد استقلال افغانستان به تمام مردم شجاع افغانستان تبریک بگویم و بعد از او عید که فردا یا پس فردا خواهد بود، عید سعید فطر به تمام تبریک بگویم. فکر نمی کنم متاسفانه سیاستمدارای افغانستان فقط با گپ می خواهند که خود را تبرئه بکنن و یا مردم را در امید نگاه بکنن. تجربه 10 سال گذشته نشان داد که طالبا به مال و جان مردم هیچ احترام ندارند. چون این فرمان را ملا محمد عمر در سال گذشته نیز داده بود که ما دیدیم هیچ تأثیری نداشت. از طرفی هم از طریق میتونیم ما این موضوع را رد بکنیم که ببینیم وسیله جنگ طالبان چیست. بمهای کنار جاده، عملیات انتحاری و بمهای مغناطیسی که هر سه نشان دهنده از این است که خب در وقت عملیات یک تعداد کثیری از مردم بیگناه و غیر نظامی که هیچ هم دخیل در سیاست نیستند. فکر میکنیم که چرا حرف رهبر طالبان از سوی افرادش جدی گرفته نمیشه؟ فکر میکنین که نافرمانی وجود داره یا دو دستگی؟ خب تا قسمت زیاد هنوز معلوم نیست که آیا واقعا اینمی فرمان فرمان ملا محمد عمر است یا یک فرمان است از دستگاه طالبا و یا کمک کننده ها و پشتیبانایی که اونا دارن. حالا چطور شما شک میکنین که شاید حرف رهبر طالبان نباشه؟ خب نشان داد، تجربه نشان داد که طالبان کدام استقلالیت خاصی برای خود نداشتند. در دورانی که خودشان استقلالیت داشتند، وقتی که فرمان میدادند فرمانشان تطبیق هم میشد، ولی از جایی که اینا از استقلالیت خود بیرون شدن، از طرف دیگه ما شما میبینیم که خیزش های مردمی بر علیه طالبان خیستن. به نحوه فکر میکنم که طالبان شاید اگر از خودشان هم باشه میخواین که در بین مردم جایگاه پیدا بکنن و از یک طرف تعلیم و تربیت را عنوان بکنن که گویا ما طرفدارش هستیم، از جای دیگه عنوان بکنن که ما غیر نظامی ها را به کشتنشان موافق نیستیم. به شکلی از اشکال میخواین خود در بین مردم کمک تبرئه بکنن. حالا بر طوری که شما فکر میکنین، اونچه که بر رسانه مطرح شده حرف رهبر طالبان است. در گذشته هم شما اشاره کردین که یک سال گذشته همچنین حرفی را ملا عمر رهبر طالبان مطرح کرده بود بر افرادش که غیر نظامیان آسیب باید نبینه در عملاتی که انجام میتن. فکر میکنین که چرا جدی گرفته نمیشه؟ داملی را که من پیشتر اشاره کردم، ای بیشتر نقش داره در درون طالبان یا نه؟ من فکر میکنم که خب این می فرمان خدا کنه که متر شوه. مردم افغانستان فقط عمل میخواین، فقط میخواین ببینن و به هیچ اعلامیه و به هیچ گپه کمتر مردم افغانستان دیگر اعتماد دارن و یا اعتماد میکنن. چون چی از طرف دولت، چی از طرف جامعه جهانی و چی از طرف طالبان، همیش یک سلسله سخن ها گفته شده، وعده های به مردم داده شده، ولی وعده ها عملی نشده. آیا فکر میکنید که یک نوع دو دستگی را حس میشه در درون طالبان، چیزی که در این روزها در رسانه ها مطرح میشه و شما شاید هستین که یکی از دیپلمات های آیرلندی هم اشاره کردن و مصاحبه که با یکی از مقامات طالبان به گفته خودشان داشتن که خب حالا دو نظریه وجود داره در درون طالبان به گفته آقای سمپال؟ ما به چند نظریه هم معتقد نیستم. در بین طالبان یقینا چند پارچگی است
و بالاخره سر رشتهش به دست استخبارات همسایه های ما هستند و وقتی که اونا موافق میشن با یک موضوع دوباره تمام طالب ها از اونمو موضع دفاع میکنن و در غیر از او در بین از اینا دو پارچگی نه بلکه چندین پارچگی دیده میشه. خیلی سپاس. آقای اوریا، دیدگاه شما چه است؟ فکر میکنین که در میان افراد طالبان نافرمانی وجود داره از پیام رهبرشان یایی که اینجا دو دسته است میشه؟ تشکر. به اجازه شما، ما هم به نوبه خود 93 سالگرد استقلال کشور برای همه هموطنان عزیز خود تبریک میگیم و با به تعقیبش عید سعید پتر برای همه مسلمانان کشور خود و به همه مسلمانان دنیا تبریک میگیم، با امید از اینکه این دو روز باعث از این شود که برای هموطنان ما خوشی ها، صلح و ثبات دائمی را به ارمغان بیاره. در شرایط کنونی افغانستان در یک جنگ تمام عیار با کشورهای همسایش به خصوص با پاکستان قرار دارد و عناصری را که ما شما با نام‌های مختلف یاد میکنیم، اینا وسایل تاکتیکی هستند در دست استخبارات پاکستان. ملاصب عمر فرمانی را که ناپس کرده، ما به باور نیستیم که ذره از او تطبیق شود، به خاطر که ما فکر میکنیم در بله آقای نیازی هم تاکید کردن بله. که خب در یک سال گذشته هم چنین شرایط پیامی وجود داشت برای بله. افرادش اما عملی نشد. حالا هم تاکید میکنن که عملی نمیشه بله. اما ما اینجا بحث میکنیم که روی چه عاملی فکر میکنین که چه مشکلات وجود داره یا یعنی علت اساسی در کجا؟ ما درست به همین نقطه میایم. نخست ملا سیب عمر با آن مقام و موقف قرار ندارد که فرمان بده و از فرمانش همگان اطاعت بکنه. چگونه شما این نظر را دارید؟ ما فکر میکنیم آن نفوذ و اتوریته که در گذشته بالای طالبان داشت، اون نفوذ و اتوریته اثرگذاره در شرایط کنونی این نداره. دوم، تمام حملات انتحاری که سازماندهی میشه به نحو از آنها مستقیما توسط شبکه های استخباراتی پاکستان آیس آی سازماندهی میشه، طرح‌ریزی میشه. پس از اینکه عملیات صورت گرفت، باز سخنگوی طالبان یا کسی دیگه میگه یه عملیات ما انجام دادیم و ما فکر میکنیم که عوامل دیگر هم هستن که استقلال عملی. پس اینجا شما یک دیدگاه را مطرح میکنین که افراد طالب ها از ملامر اطاعت نمیکنن یا دستور نمیگیرن، از پاکستان میگیرن. طبیعتا. پس اینجا شما فکر میکنین که نقش رهبری در طالب ها چون مشکل است؟ موقف و اتوریته ملا عمر به حیث رهبری که بتانه لشکر نظامی طالبان را گام با گام رهبری بکنه وجود نداره. دوم، همین لشکر به چند ده ها بخش تقسیم شده که هر بخش ازی به شکل جداگانه از طرف آیس آی رهبری و سازماندهی میشه. عامل سوم، استقلال عمل برخی از قماندانا در سطح وسطی و در سطح پایین طالبان باعث از این میشه که اونا مستقل عمل میکنه و مستقل عملیات انجام میده. روی علت ما فکر نمیکنیم در شرایط کنونی ذره هم از فرمان ملا عمر تطبیق شوه و یکی از ارزوهای حالا میخواییم امین اکتر مشخص بسازین، آنچه را که گروه طالبان در افغانستان انجام میتن بر رهبری و دستور ملا عمر نیست. اکثرا نیست و یکی از اهداف حمله انتحاری ها، فکر کنین که یک چند نفر میاد در شهر کابل در یک بمب بالا میشه، اینا عملیات نظامی میکنه. این عملیات نظامی فکر کنین چاره عبدالحق، اینا به خاطر نمی که در اینجا ارگ تصرف بکنه و به این میفهمه که ارگ تصرف کرده نمیتونه. یکی از اهداف شمی است که مردم ملکی کشته شوه، خسارات مادی و معنوی به جامعه تحمیل شوه تا یک نوع جنگ روانی را اینا برا بندازن. حالا نکته ای را که شما اشاره کردین میخوایم کلانتر بحث کنیم آقای اوریا، که زمانی که حرف رهبر طالبان حرف اول برای افرادش نیست، پس چطور اینجا دمی از مذاکره با رهبر طالبان زده میشه؟ خب اگر اونا پای میز مذاکره هم بیان، پس به باور شما نتیجه نداره. طبیعتا ببینین، اصلا دمی از مذاکره وجود نداره. حامد کرزی با هیچ نه اینکه خب حکومت افغانستان بارها ادعا میکنه که پاکستان کار را انجام بده که رهبران طالبان را بیاره پای میز مذاکره. امین حکومت هم میگه پاکستان باید این کار را انجام بده، یعنی حکومت یعنی فکر میکنه از پاکستان میخواد که سر نخ با پاکستان هست. نه، اگر پاکستان حاضر به این کار شود، خب رهبر طالبان را هم پای میز مذاکره بیاره،
زمانی که حرف شما دقیق باشه که حرفشان حرف اول نیست، پس مذاکره نتیجه نمیده. طبیعتا نخست پاکستان با هیچ شکل حاضر نیستن که رهبر طالبان را با میز مذاکره بیاره. پاکستان در شرایط کنونی در افغانستان صلح و ثبات نمیخواه و سوم قطعا پاکستان بی حاضر نیست که بین جامعه افغانی یک مذاکره بین الافغانی به وجود بیاید و بر بنیاد ازو در کشور صلح و ثبات به وجود بیاید. و از جانب دیگه حکومت حامد کرزی هم چنین چیزایی را نمیخواه. در شرایط کنونی در جنگ افغانستان، در مقابل افغانستان، در مقابل جامعه جهانی حرف اول آیس آی میزنه، دستور اول آیس آی میته، سازماندهی اول آیس آی میکنه و سوق و اداره رهبری همیشان به دست آیس آی است. خیلی سپاس. آقای مرتضوی، فکر میکنین که حملاتی که در افغانستان صورت میگیره، آنچه را که طالبان مطرح میکنن که اونا انجام میتن در مقابل حکومت افغانستان و نیروهای خارجی، اینا به گفته رهبرشان صورت میگیره یا پاکستان؟ با سلام و احترام خدمت بینندگان محترم تلویزیون، ما هم فرارسن عید فطر و سال دوز استقلال افغانستان در ابتدا تبریک میگیم. چند موضوع بسیار اساسی و جدی وجود داره که باید مطرح شود. شما ببینید رویدادهایی که در افغانستان اتفاق میفته و مسئولیت‌هایی را که پس از رویدادها به عهده میگیرند از آدرس‌های گوناگون بوده. بیشتر رویدادهای انتحاری و حمله‌های زنجیره‌ای تا اکنون عمدتاً از طرف شبکه حقانی بوده. حادثه روز عاشورا که شما می‌دونید که رهبر حقانی هم گفتن که از شورای کویته دستور میگیره. اگه اجازه باشه ما در پیوند به پیام ملا عمر میخوایم که چند نکته اشاره کنیم. ببینید فرمان ملا عمر در حالی صادر میشه که اکنون شبکه های مختلف در افغانستان در تلاش است تا وضعیت ناامن کنه و مردم ملکی را هدف قرار بگیره. یکی از شبکه ها شبکه های حقانی است. بنابراین شبکه حقانی فرمان بردار از ملا عمر نیست و اینا همواره تلاش کرده تا خودشان و گروهشان مستقیما مسئولیت رویدادها را به عهده بگیره و هدف خاص خود از این رویدادها به پیش میبره. گروه دیگه ای که در اینجا فعلا جدیدا فعال شده شبکه های انتحاری ایرانی هستند که اخیرا فرمانده اینا هم در نیمروز دستگیر شد و چند تن از این انتحاری ها هم از ولایت زاهدان ایران بودند و دو تن از این انتحاری ها هم همکنون دستگیر هست به نزد مقامات امنیتی. گروه های دیگه ای که بسیار فعالیتشان جدی و چشمگیر هست گروه های مربوط به گروه های ازبکستان هست، چچین ها هستن، عرب ها هستن. مجموعه گروه ها هر کدام در قالب تشکلات خاص و اهداف خاص در افغانستان فعالیت میکنه که هیچ کدام از اینا از ملا عمر اطاعت نمیکنه. حتی مجموعه سربازان سابق طالبان هم به نظر ما از او انسجام و تشکیلات منسجم برخوردار نیست که با یک فرمان ملا عمر اونا هم سلاح‌های خود به زمین بردارد. نکته دیگه که در فرمان ملا عمر است است که از نظر ملا عمر کشتن مردم در دیگه ایام یعنی مجاز است، فقط در روز عید مجاز نیست و این پیام هرگز نمیتونه واقعا یک چهره مثبت از ملا عمر در جامعه افغانستان ارائه کنه. ملا عمر با این پیام نشان میده که ما فقط در سه روز شما را نمیکشیم، خون شما در سه روز حلال نیست، ولی در مابقی سال، ماه‌ها، هفته‌های دیگه کشتن شما مباح است و مجاز است. اگر ملا عمر واقعا معتقد است به این که نباید افراد ملکی آسیب ببینند، نباید مکتب‌ها بسته شود، بنابراین باید فرمان بده و فتوا بده به عنوان کسی که خودش ادعا میکنه که ملا هست و یک عالم دینی هست که هر نوع آسیب رساندن به افراد ملکی حرام هست، هر نوع آسیب رساندن به مکتب ها حرام است. حالا آنچه که آقای نیازی اشاره کردن در سال گذشته هم چنین پیامی را رهبر طالبان داشتن، اما فکر میکنین که مشکل اساسی در کجاست؟ اگر گروه های مختلف هم در افغانستان فعالیت دارن، خب گروه طالبان هم فعالیت دارن، حداقلش چرا افراد خودش حرف را نمیگیرن؟ خب به نظر ما طالبان فعلا از او انسجامی که باید برخوردار باشد که سلسله مراتب در او رعایت شود. او وضعیت طالبان نداره، تشکلات طالبان الان عملا از هم گسسته. شما حادثه اما آقای اوریا فکر میکنن که اینجا بیشتر بس انسجام مطرح نیست، بس وابستگی مطرح است که اونجا حرف اول به پاکستان میزنه. یک بخش دقیقاً یک بخش وابستگی است. تمام کسایی که فعلا میان بازداشت میشه، همین چند روز پیش که امنیت ملی تعداد از افراد رو بازداشت کرد که میخواست بالا پارلمان یا خانه معاون رئیس جمهور حمله کنن، خب هم پاکستانی ها بودن در بینشان، هم افغان ها بودن. بنابراین موجودیت پاکستان ها و یا تعداد افغان های سرسپردنشون میده که
یک ردپای خارجی خصوصا آیسای در اینجا وجود داره. اما رویدادهای دیگه که اتفاق میفته که طالبان حتی انکار میکنه و یا تقبیح میکنه، من این حادثه قربان که یک خانم تیرباران میکنه، ما فکر نمیکنیم که ملایی به دستور ملا عمر صورت گرفته باشد. یعنی به مجموعه بدنی تشکیلات طالبان به گونه تربیت شده و رشد کرده که اینا خشونت، اینا آدم کشی، ترور در نهاد تشکیلات نهادینه شده. حالا شما فکر میکنیم که افراد طالب ها در افغانستان دیگر از دستور رهبرشان اطاعت نمیکنن، یعنی در کل نافرمان هستن؟ تشکیلات طالبان پس از شکستشان از هم پاشیده، شما میبینید که هم در جریان در جبهه نظامی و هم در جریان مذاکرات صلح از آدرس طالبا یک صدای واحد شنیده نشده. هر فرمانده طالب در هر نقطه افغانستان در واقع در نقش یک امیرالمومنین هست، اونا هم محکمه صحرایی دارن، هم قماندان نظامی هست، هم صلح میکنن و هم جنگ میکنن. در صحنه مذاکرات هم شما میبینید که امروز آدرس های گوناگون و مختلف از جانب طالبان به وجود آمده که گاهی در ترکیه سر پیدا میشه، گاهی در قطر، گاهی در عربستان و گاهی در داخل افغانستان و پاکستان. بنابراین طالبان هم در جبهه سیاسی و هم در جبهه نظامی از انسجام تشکیلاتی برخوردار نیست و به عنوان هر فرد. اما شما در مورد ترکیه اشارتان بیشتر به آقای جان معتصم است که طالبان تا اعلامیه گفتن که اونا نمایندگی از طالبان نمیکنن. خب حالا معلوم نیست که او طالبی که دیگران را رد میکنه تو خودشان کجا هست واقعا، آدرسشان کجا هست، اونا چی میخواین، هدف اونا چی است. ما هنوز یک آدرس مشخص از طالبی که ادعای نمایندگی میکند و یا خود به اصطلاح وارث او امارت اسلامی میبیند، اونا رو هم حکومت افغانستان جامعه جهانی تونس پیدا نکرده که به سراغ اونا بره و گپ اونا رو بشنوه. حالا روی مذاکره که آخرین تلاش ها حالا صورت میگیره از جانب حکومت افغانستان، به نظر شما که این گونه مشکلات در درون طالب ها وجود داره یا شما فکر میکنین که یک تشکیل واحد ندارن، چطور میشه اگر رهبرشان بیای پای میز مذاکره، وزیر رهبر که حالا از حرفشان اطاعت نمیکنه، چطور میشه که در مورد مذاکره افغانستان سود ببره؟ خب افغانستان به می خاطر که هم حکومت افغانستان دارای یک انسجام و حمایت داخلی نبوده و هم مخالفینشان دارای یک صدای واحد نبوده و گادرس مشخص نبوده، پروسه مصالحه با مشکل مواجه شده. گذشته از او در مورد مصالحه تنها طالبان نیست که تصمیم میگیرد، بلکه پاکستانی ها نقش اساسی داره. نمونش مذاکرات حکومت افغانستان با ملا برادر بود که پاکستانی ها او را اخلال کرد و شما امروز میبینین که برغم اینکه بارها رئیس شورای عالی صلح آمادگی داره برای که به پاکستان سفر کنه، هنوز آجندای مذاکره مشخص نمیشه و این سفر صورت نمیگیره و همین نشان میده که چقدر اخلال در راسا صورت میگیره و به عنوان یک مانع سوی پاکستان ایجاد میشه. خیلی سپاس. همکاران مشاوره میکنند که وقفه داریم. پس از وقفه این بحث همچنان ادامه دارد. باز هم خوش آمدید. شما بینده کنکاش به صورت زنده از تولو نیوز هستید. آقای نیازی، یک مسئله دیگه که در پیام رهبر طالبان مطرح شده، گفتن که بیشتر توجه دارن به آموزش پرورش در افغانستان. چقدر شما فکر میکنین که واقعا این دو جنبه مثبت داره، در حالی که شما گزارش ها را از ولایت غزنی شنیدین که اکثر مکاتب در اکثر مناطقی که در غزنی وجود داره توسط طالبان بسته شده؟ خب من به ادامه همون صحبتی که قبلا خدمت شما عرض کردم که ایره تجربه نشان داد که طالبا نه در دوران حکومت خود و نه بعد از حکومت خود اینا به تعلیم و تربیه بر علاوه از اینکه علاقمندی ندارن، بلکه در مقابل تعلیم و تربیه ایستاد بودن. مکاتبی که بسته شده نشانده ازی است که در محلی که طالب است دوجه باید مکتب نباشه، در حالی که طالبان میتونستن استفاده خوبی از این موضوع بکنن. در این اواخر اگر شما متوجه باشین، در ولایت کنر ما و شما شاهد بسته شدن مدرسه هم بودیم. مدرسه ای که اگر طالب افغان در داخل افغانستان در مدرسه بخوانه، یقینا که باز انتحاری نمیشه و او را هم بسته کردن و قرآن کریم در اوج سوخت و توهین شد کلام خدا. اینا تمام بیان کننده ازی هستند که طالبا به این حرف خود صادق نیستند. حالا زمانی که چیزایی را که شما مطرح میکنین تماما واقعیت هاست و با ولایتی که غزنی که اشاره میشه، شما شاید هستین که به خاطر بسته شدن مکاتب اونجا قیام مردمی صورت میگیره. بله. و به خاطر امی هم که اونا میخوان که مکاتب باز شود و قیام میکنن. این ادعا چگونه صورت میگیره از جانب رهبر طالبان؟ فقط به خاطر اینکه دوباره بخواین که
چون دیدن که بالاخره خشم مردم در مقابل از اینا برانگیخته شد و مردم بالاخره در مقابل از اینا ایستاد میشن، از طریق اینا را پیدا بکنن در بین مردم و از طریق اینا موجودیت خود را در محلات ضمانت بسازن یا بکنن یا یقینی بسازن، دوباره میخواین به طرف مردم بیاین. یکی ما کشتار نظامی غیر نظامی را نمیخواییم، تعلیم و تربیه را میخواییم و اینا چیزهایی است که مردم میخواییم. آقای نیازی، در مورد ادعا چگونه فکر میکنین که خب بعضی از مصاحبه‌ها یک صورت میگیره با بعضی افراد طالبان؟ من پیشتر اشاره کردم به مصاحبه‌ای را که یک دیپلمات سابق آیرلندی در افغانستان انجام داده بود که یک فرد مشهور از آقای مایکل سمپال. اونا گفتن که تغییر دیدگاه مشخصا در این موارد در درون طالبان به میان آمده در بعضیشان. فکر میکنین که واقعا این تغییر امکان داره که به وجود بیاید؟ خب همین مایکل سمپال کسی است که در جهان غرب خود را من حیث یک افغانستان شناس معرفی میکنه، در حالی که ما شما میفهمیم که یک پایش به آیسای پاکستان بسته است از طریق فامیلش و تمام امی بعض پلان های بزرگ خائنانه که در افغانستان آغاز شده و میخواهد تطبیق شود امو طراح اصلی از مایکل سمپال بوده، چنانچه یک بار از جانب دولت افغانستان رسما از افغانستان هم بیرون کشیده شد. ما نمیخواهیم که هیچگاه استناد بر حرف مایکل سمپال بکنم، چون میدانم که هرگاهی که او چیزی میگه یک سخن مغرضانه میگه و حالا گذشته از در مورد مذاکره با مذاکراتی که با حکومت افغانستان قرار است صورت بگیره یا اینکه خب با طرف آمریکا کانچرا که طالبان مطرح میکنن که صرف میخوان که با طرف آمریکا مذاکره کنن و دفتر سیاسی ایجاد میکنن به خاطر از اینکه خب حرفای رد و بدل شوه، اینجا این نکته مطرح میشه که خب امکان داره که بعضی از تغییر دیدگاه وارد شده باشه. در این مورد شما چه فکر میکنید؟ در مورد تغییر دیدگاه من فکر نمی کنم کدام تغییری در دیدگاه آمده باشه، ولی در مورد تغییر تکتیک بله یقینا، به خاطر از اینکه اونمو کسایی که به حساب سپورترا یا پشتیبان های طالبان هستند اونا در وضعیت نیستن که دیروز بودن. خود پاکستان از جانب جامعه جهانی تحت فشار است و بالاخره مجبور هستن که سر به مذاکرات و بگذارن و دوباره از طریق روی خود را در مقابل جامعه جهانی سفید بکنند و این موضوعی است که مجبوریتی از اونا است، نه تغییر دیدگاهشان. من فکر میکنم که تا آخرین رمق اینا نمیگذارن که افغانستان روی آرامی رو ببینه، ولی هرگاه فشار سرشان میآید، ولی هرگاه که ضعیف میشن از نگاه اقتصادی، از نگاه نظامی، از نگاه سیاسی و بین المللی، اینا مجبور هستن که یک سلسله موضوعات را قبول بکنن و انعطاف پذیر. خیلی سپاس آقای اوریا. یک نکته دیگه که اشاره شده در پیام رهبر طالبان مسئله مبارزهشان در افغانستان است. اونا اشاره میکنن که ضربه بزرگی به نیروهای خارجی و نیروهای افغان وارد کردن. از سوی دیگه هم حکومت افغانستان و هم فرماندهان خارجی در افغانستان تاکید میکنن که طالبان شکست خوردن. حالا دیدگاه شما چی است و حرف درست در مورد قضای افغانستان مخصوصا بود امنیتی چی است؟ درست است، یک به اجازه یک مکس کوچکی داریم سر مذاکره. خواسته های پاکستان نسبت به دیروز به ارتباط مذاکرات کاملا دیگرگون شده. دیروز در افغانستان اونا سریعا عمق استراتژیک میخواستن و امروز از تمام عمق استراتژیک فقط یک عنصرش که خط دوران است او را میخواید و در پهلویش امریکا را میخواید که یک مقدار شرایط جدید اونا را بپذیره. مثلا مولای فضل الله را دیگه منصرف شد و او را حمایت نکنه، نهضت های آزادی بخش بلوچستان را حمایت نکنه، یک از نیروهای دیگی که ناراضی هستن و اونجا جنگ آزادی بخش میکنه اونا را باید حمایت نکنه. حالا چطور شما فکر میکنین که از رهبر گروه حقانی طالبان گذشته یا در کل از گروه حقانی؟ فعلا امی خواست ببینید پاکستان عملا پاکستان ناگزیر هستن که از حقانی باید بگذره. با مجرد که حقانی و شبکهش در لیست سیاه امریکا شامل میشه و او به حیث یک شبکه تروریستی به رسمیت شناخته میشه، طبیعتاً آیسای پاکستان به تدریج در اینجا شامل میشه. حالا شما میدونین که پاکستان در بعضی جاها بارها در حد حرف تعهد کرده، اما عمل چیز دیگه نشان داده. طبیعتاً. که خب چی کار پاکستان انجام داده؟ طبیعتاً. ای بار چی فکر میکنین که واقعاً چگونه شده که پاکستان نه. یا شما چگونه فکر میکنین که پاکستان واقعاً میخواد که علی گروه حقانی عملیات گسترده مجبور میشود؟ پیش پاکستان گروه حقانی استراتژی نیست، پیش پاکستان گروه حقانی تاکتیک است و تا چی وقت میتونه از این تاکتیک استفاده بکنه این یک مرز مشخص داره و امروز نزدیک شده به اون مرز مشخص است که توسط لیست سیاه. آیا اهدافی را که پاکستان از گروه حقانی میخواست دیگر تمام شده؟ نه،
و برآورده شده و دیگر نمیخواد که دامن لیست شایی که آمریکا میخواد شبکه اقانی را در او شامل بکنه ولی پاکستان دیگه او مجال نمیده که بیشتر از این از شبکه اقانی استفاده بکنه. رویلت این وسیله استراتژیک نیست، وسیله تاکتیکی است. حال خواسته های پاکستان به ارتباط مذاکره و تفاهم در بین افغانستان با آمریکا دیگرگون شده و ما فکر نمی کنیم خواسته های جدید پاکستان آمریکا بپذیره. روی این علت به ارتباط مذاکره و تفاهم با افغانستان بنبست بین آمریکا و پاکستان وجود دارد. اما پاکستان ارزو داره نه با دولت افغانستان بلکه با امریکا وارد یک نوع معامله جدید شوه. خب این را میگذاریم بیم سر سوال شما. تغییرات با... یک شما فکر میکنین که حالا خب کماکان گفته میشه پاکستان تغییر وارد کرده در دیدگاه خود، مخصوصا در عرصه مذاکره با مذاکره ای را حکومت افغانستان میخواه انجام بده و یکی میخواه پاکستان همکاری کنه، فکر میکنین که عواملش چیزایی است که شما اشاره کردید؟ نه قطعا پاکستان حاضر نیست با حکومت افغانستان مذاکره بکنه. پاکستان نه حاضر... اینکه حالا حاضر شدن و مقامات پاکستان هم مطرح میکنن که خب به عنوان یک کشوری که سهولت ایجاد کنه حاضر است که کارو بر افغانستان انجام بده. با افغانستان مذاکره نمیکنه. پاکستان با هیچ شکل با هیچ ترتیب حاضر نیست با حکومت کرزی مذاکره بکنه. پاکستان حاضر است با امریکا مذاکره بکنه و با امریکا معامله بکنه و بر بنیاد این معامله به اهداف خود نائل شود و این خواسته های جدیدی را که در پشت پرده از امریکا مطرح میکنه طبیعتا امریکا این خواسته هایش تا به اکنون نپذیرفته و بعدا هم دشوار است که خواسته هایش بپذیره. میایم سر وضع امنیتی کشور. وضع امنیتی کشور ما کاملا نگران کننده هست و در هیچ نقطه کشور ما امنیت و مسئولیت وجود نداره و با گذشت هر روز بحران امنیتی در کشور عمیقتر و ژرفتر میشه و طبیعتا در عقب همه این نارامی ها کشورهای همسایه ما به خصوص پاکستان قرار دارد و پاکستان با تمام قوت میخواهد که ابعاد تمام ابعاد جنگ به شیوه ها و اشکال مختلف در افغانستان دنبال بکنه و تندور جنگ داغ و داغتر بسازه. همکاران هم اشاره میکنند که وقفه داریم، پس از وقفه همچنان ای بحث ادامه دارد. باز هم خوش آمدید آقای اوریا، میشه ادامه بدید؟ تشکر از شما. صحبت ما شما پیرامون مسائل امنیتی بوده و واقعا در شرایط کنونی وضع امنیتی کشور ما نهایت وخیم و وخیم تر شده و با گذشت هر روز اوضاع کشور از وضع امنیتی بحرانی میشه. بیایم آقای اوریا، دو دیدگاهی که مطرح میشه از دو طرف، حالا رهبر طالبان ادعا میکنن که عملیاتی را که اینا آغاز کردن ضربه بزرگ وارد کردن برای نیروهای خارجی و نیروهای امنیتی افغان، از طرف هم ادعا میشه که طالبان شکست خوردن و رو آوردن به جنگ های چریکی. حالا مردم افغانستان باید کدام حرف را قبول کنند و اوضاع افغانستان نشانگر چی مسئله؟ هر دو حرف درست است. جنگی که به نام طالبان صورت میگیره یک جنگ جبهه‌ای نیست، در مجموع یک جنگ جبهه‌ای و پارتیزانی هست. این فکر میکنین به اساس ضعف است یا تکنیک؟ به اساس یک تکنیک هست و اونا توانمندی از زیره نداره که جنگ جبهه‌ای بکنه در برابر نیروهای ناتو. رویلت اونا به جنگ پارتیزانی رو آوردن و مردم افغانستان دیگه 30 سال است به شیوه ها و اشکال مختلف در جنگ های پارتیزانی تجارب دارد. مثلا که این حرکت طالبان به عنوان ضعف مطرح میشه، ضعف نیست، یک تکنیک است. تکنیک هست و آیسای پاکستان هم در رهبری و سازماندهی جنگ های پارتیزانی دارای تجارب گرانبها است. رویلت آیسای با تمام قوت کوشش میکنه که جنگ های پارتیزانی را در افغانستان به علاوه حملات انتحاری هر دوش حبس بکنه و هر دوش همزمان سازماندهی بکنه و در پهلوی جنگ های پارتیزانی جنگ استخباراتی بسیار گسترده را پاکستان علیه افغانستان سازماندهی میکنه که در تمام ارگان ها چی امنیتی و چی غیر امنیتی از ارگ ریاست جمهوری گرفته تا و پایین ترین قدمه حکومت یا دولت و یا ارگان های نظامی آیس آی نفوذ کرده و میتونه هم اطلاعات به دست بیاره و هم در صورت ضرورت اعمال خصمانه نظامی انجام بده. که نفوذ استخبارات همسایه تا این حدش گسترده است، چطور پس این حرفا مطرح میشه که ما باید از نفوذ کشورهای همسایه مخصوصا در عرصه اطلاعاتی جلوگیری کنیم؟ در شرایط کنونی در موجودیت این حکومت که نه دستگاه استخباراتی داره و نه فعالیت های ضد استخباراتی داره،
جلوگیری از همچو عملیات گسترده استخبارات پاکستان ممکن نیست. شما امیل لحظه اگر دمی شاو تاریک برین، شهر کوچه ما شما، شهر کابل ما از گدایگرای پاکستانی پر هست، در حالی که هیچ یکی اونا گدایگر نیستن، همش جواسیس معلوم الحال است. در تمام پوهنتونهای خصوصی، مکاتب خصوصی، در همه هر جایی که برین به شکل و اشکال پاکستانی ها حضور فعال داره و اکثریت مطلق اینا جواسیس است. این که حضور مستقیم خود پاکستانی هاست، این که با غیر مستقیم چقدر افراد و اشخاص را در بین افغان ها استخدام کرده، این هم به شکل نهایت گستردهش است و از تمام این شبکه ها به نفع خود استفاده میکنه و دولت کنونی نمیتونه علیه این شبکه ها فعالیت ضد استخباراتی انجام بده. خیلی سپاس. آقای مرتضوی، روی دیگه موارد که بیشتر نگران کننده خوانده شده در این وقتا، مسئله حملات نظامیان افغان بر همکاران خارجی ایشان است. حالا رهبر طالبان اشاره میکنند که نفوذ کرده مخالفان به نیروهای امنیتی افغان. فکر میکنند که این رویدادها که بیشتر شده دلیلش همین نکته است که رهبر طالبان مطرح میکنند؟ به نظر ما طالبان یا حامیانشان یک از تاکتیک های بسیار مهمش که میتونه برای حکومت افغانستان و متحدینش پیامت های بسیار خطرناک داشته باشد، همین تاکتیک هایی است که به درون نیروهای امنیتی نفوذ میکنن و مربیان خارجی را هدف قرار میده. شما در جریان هستین که در شش ماه نخست امسال 29 حمله صورت گرفته که دخل 37 نفر کشته شده. چند پیامد بسیار مستقیم داره. یکی که هر مربی خارجی به طرف هر سرباز افغانی که نگاه کنه احساس میکنه که هران شاید از طرفی بالای ما حمله صورت بگیره. یعنی شما موافق هستین که مخالفان مسلح حکومت افغانستان نفوذ کردن در درون ارتش؟ خب به نظر ما توانایی مخالفین مسلح شاید به او مرحله نباشد، ولی استخبارات منطقه به شمول پاکستان و ایران در ایجاد این مسئله به نظر ما نقش بالایی دارد و اونا می دانند که آسیب پذیری نیروهای غربی ها در چی است. برای نمونه شما ببینین که حمله که در کاپیسا صورت گرفت سبب شد که حتی فرانسوی ها تصمیم بگیره که سربازانشون از افغانستان اخراج کنه و این یک موفقیت بزرگ می تانه برای مخالفین مسلح و برای پاکستان یا ایران به شمار بیاد. حالا یک نکته را که خارجی ها مطرح می کنن ایست که اکثریت موارد که این گونه پیش می آید علتش سوء تفاهم است و مسئله دوم هم مشکلات روانی است و فیصدی کم را نفوذ مخالفان شکل می دهد. اگر واقعا یعنی اکثر رویدادها از اثر نفوذ مخالفان است یا به برداشت شما استخبارات منطقه است، چرا اینا واضح نمیگن که خب این مشکل است و باید راه حل پیدا شود؟ اینا بارها مطرح میکنن که مشکل اساسی مشکلات روانی و سوء تفاهم است. به نظر ما این تحلیل کاملا درست نیست، این تحلیل درست نیست. به این خب ما چند نکته میخوام اشاره کنم در ارتباط با این موضوع. یکی که یک سرباز که استخدام میشه و حتی در حد به مرحله پیلوت هست و ای اگر واقعا تکلیف روانی داره یا کدام مشکل عصبی داره، چطور است که در مدتی که انجام وظیفه کرده از سوی مسئولین هیچ وقت بالای فکر نشده برای وضعیت صحیشون؟ شما در جریان بودین که در میدان هوایی نظامی یک پیلوت چند تن از سربازان خارجی را از بین برد و بعد امیر اعلان کردند که دچار مشکلات روانی بود. اما کاری که برای همین پیلوت صورت گرفتی بود که این پیلوت بسیار در همه منطقه و زادگاهشان را رسما تشییع کردند و بالای جنازه یک از ملاهای بسیار مطرح افغانستان که در یک از مساجد و هر جمعه وعظ و خطابه داره و از اقدامی ستایش کرد. این در واقع یک نوع پیامی بسیار خطرناکی بود که جانب دوباره میخوایم سوال خود را مطرح کنم. آقای مرتضوی، زمانی که مشکل اصلی نفوذ مخالفان است یا به برداشت شما سازمان استخبارات همسایه است در درون ارتش افغانستان، چرا راه حل برش گفته نمیشه؟ چرا واضح مطرح نمیشه؟ نه مشکل در کجاست؟ مشکل است که شیوه های استخدام، برنامه ها و مکانیزم هایی که ما برای استخدام یک سرباز چی در ملیشه چی در پلیس و اردو ما داره میشه و ها واقعا اگر به این گونه باشد به نظر ما میتونند پیامدهای بسیار خطرناک داشته باشد. نهادهای امنیتی آقای مرتضوی مطرح میکنند که زمانی که یک فرد جذب میشه به نیرو امنیتی افغان، 8 مرحله را سپری میکنه و با که وزارت ها مجهز با سیستم بیومتریک هستند. نه مشکل در کجا؟ شما ببینید وقتی یک
سرباز در داخل وزارت داخله دو مربی خارجی را از بین میبره. توجه وزیر داخله در پارلمان چی هست؟ میگه که در واقع حمایت میکنه از ازمی اقدام سرباز و توجیه میکنه کار زیرا میگه سربازا و مربیان خارجی که در درون وزارت داخله از بین رفت به خاطر که این همزمان بود با حادثه آتش زدن به قرآن، یعنی وزیر داخله با می گفته هایشان کار یعنی سرباز توجیه میکنه که بلی حقش بوده که باید در درون وزارت داخله مربیان از بین ببره. به نظر ما استخبارات منطقه و همچنین مخالفین با استفاده از تاکتیک چند هدف میخواد انجام بده. یکی که فضای کاملا به اعتمادی را میان نیروهای حکومت افغانستان و نیروهای بین‌المللی به وجود بیاره، به گونه ای که هیچ سرباز خارجی جرأت نکنه که با یک سرباز افغانی در یک برنامه آموزشی یا در یک مسیر کاری مشترکاً کار کنم. مسئله دوم است که جنازه ها تابوت هایی که از افغانستان میره که او توسط سربازان خود افغانی کشته میشه برای مردم غرب قابل قبول نیست و دیگه هیچ شهروند غربی از دوام کار سربازانشون در افغانستان حمایت نمی کند. مسئله سوم چیست که اوج این تلفات همزمان بشن با انتخابات آمریکا. شما میبینید که تا چند ماه دیگر انتخابات ریاست جمهوری آمریکا است و به هر میزانی که سربازان آمریکایی در افغانستان توسط سربازان ارتش و پلیس افغانستان کشته شود، انتخابات آقای اوباما انتخابات میبازه و آقای اوباما شدیداً تحت فشار سیاسی و روانی از سوی مردم خود و سوی رقبای انتخاباتی خود قرار میگیره. بنابراین عواملی بسیار متعدد وجود دارد که این عوامل عمدتاً سیاسی است، با اهداف سیاسی و با اهداف خاص سوی استخبارات منطقه رهبری میشه و ما فکر میکنیم که اگر ادامه پیدا کنه میتونه بحرانهای بسیار بزرگ بسیار تشکر. آقای نیازی، فکر میکنین که چطور مخالفان به درون ارتش افغانستان نفوذ میکنن یا در کل سازمان استخبارات همسایه نفوذ میکنه؟ شما شاید خروج چند تن از ادبای پاکستانی از ارتش افغانستان اخیرا بودین که در رسانه ها بازتاب داشت. بله، سه موضوع میخوایم که در این مورد چیکنم. اول همی که ما میگیم نیروی نظامی یا قوای نظامی از نظم گرفته شده و در اردو و در پلیس در نیروهای امنیتی باید یک نظم خاص موجود باشه. شما میبینین که در داخل قرارگاه سرباز یا یک منصوب قوا مسلح است، سلاح در جایی میباشه که در وجه جنگ است و در داخل قرارگاه ها مجاز نیست که کس سلاح داشته باشه. یعنی اینمی پراگندگی در داخل نظام یک عامل است که در هر جای هر کس مسلح است و پرسام نیست. موضوع دوم آسان بودن سیستم استخدام است. در افغانستان بسیار به سادگی یک آدم میتونه تذکره بگیره و به بسیار سادگی میتونه در اردو یا در پلیس شامل شود، ولو امی شش مرحله را اینا دارن، ولی شش مرحله چیزی نیست که غلبیل بکنه افغان را یا یک آدم وطن پرست را. میکانیزمی نیست در نظر گرفتن. بله، این میکانیزمی نیست که یک وطن پرست از یک خائن تفکیک بکنه. فقط یک کی هستی، از کجا هستی و چیز. موضوع دیگر نفوذ استخبارات است که استخبارات منطقه از طریق طالبا یا در تبانی با طالبا اینا تانستن که یک سلسله نفوذ هم بکنن. موضوع چهارم ضعف استخبارات افغانستان است. ولو یک طالب داخل اردو شد، خب این معمول است در تمام دنیا، ممکن است مخالفین در داخل اردو داخل میشن، مخصوصا استخبارات، ولی استخبارات باید کشف بکنه، با یک مدت بسیار کمی را کشف بکنه. او میره شش ماه اوجه تعلیم میکنه، بعد از اومیه یک مدت وظیفه هم اجرا میکنه، باز بعد از اومیه یک عمل انجام میده و تا او وقته ای در داخل قطعه شناسایی نمیشه. این ضعف هایی که شما اشاره کردین، میپردازیم به عامل. فکر میکنین که عامل اصلی در چی است؟ آنچه را که حکومت افغانستان مطرح میکنن، نیروهای خارجی مطرح میکنن، بیشتر از اثر سوء تفاهم های مشکلات پیش میاد یا مسئله نفوذ مطرح است؟ تمامی از امکان داره. شما فکر کنین که تبلیغاتی که از جانب حتی از جانب فرد اول مملکت به نام یکی خارجی ها چنین میکنه و خارجی ها چنین میکنه و ما شیر هستیم و این هستیم و آن هستیم، اینم خود از یک روحیه ضد خارجی برای مردم افغانستان میته، در حالی که این واقع گرایی نیست و ای ما وضعیت افغانستان و ضرورت افغانستان دمی فعلا این موضوعات نیست. این تبلیغات سر مردم تاثیر میکنه، از جانب دیگه هم استخبارات و طالبات داخل میشه. خیلی سپاس آقای اوریا، فرصت اندک است. راه حل چی است؟ فکر میکنین که واقعا آنچه را که آمریکا میخواهد میتونه که به این مشکلات
غالب شه یا مشکلات از بین بره. مسئله افزایش کارمندان استخباراتی آمریکا در درون افغانستان است که آقای پنتام مطرح کردن و فرمانده یک از فرماندهان آمریکایی هم مطرح کردن. یک ماکس کوچک سر انگیزه هاش میکنیم. نخستین مشکلی که وجود داره انگیزه مشترک بین نیروهای خارجی و نیروهای افغان وجود نداره که روی او انگیزه اینا مشترکن فعالیت های محاربوی داشته باشن و نبود انگیزه مشترک باعث از این میشه که این پروسه به شکل از اشکال مختلف استمرار بیابه. دوم، موجودیت فساد است در درون قوای مسلح افغانستان که با دادن پول هر کس میتونه شامل این سپوب شود. سومش هم طبیعتا مشکل روانی است و دیگیش هم تذکره است. امروز در ولایت لوگر، خوست، هلمند به شکل بسیار گسترده تذکره توزیع میشه برای اتباع پاکستانی و حتی در هلمند میه جابجا میشه با خانه هایشان و اینا به شکل بسیار ساده میتونه در اردو نفوذ بکنه. دیگه هم ضعف قماندانیت هستند. از قماندان سر اعلا که رئیس جمهور است گرفته تا به قدمی پایین و دیگیش هم عدم حمایت مردم از این حکومت هست و دیگه مشکلی که وجود داره سربازای افغانی برای جنگیدن یک انگیزی ملی نداره. حالا بسیار کوتاه اگر در مورد رای حل اشاره کنیم. بله، حال که امریکا میخواه با افزایش استخباراتی مشکل حل بکنه ای در دراز مدت ممکن است. امریکا که میخواه استخبارات افزایش بده ما فکر نمیکنیم که او در درون قطعات نظامی افغان باشه. افزایش استخبارات امریکا در درون افغانستان نوع فشار را ایجاد خواهد کرد سر پاکستان که در دراز مدت ممکن است که نتیجه مثبت بده. راه حل اساسی شی است که میتونه حامد کرزی انگیزه مشترک بین نیروهای افغانی و غیر افغانی ایجاد بکنه که مسلماً نمیتونه. رویلت اساسی ترین راه حلش ای است که ما باید انتظار کشید که یا بین افغانا آشتی ملی به وجود بیاید و یا حکومت سالم و مردم سالار به وجود بیاید. خیلی سپاس. آقای مرتضوی، فکر میکنین که راه حل به خاطر رفع از این مشکل همیست که فرمانده ستاد مشترک آمریکا مطرح میکنه که افزایش کارمندان استخباراتی یا نکاتی را که آقای اوریا اشاره میکنن؟ به نظر ما که افزایش نیروهای استخباراتی هم از جانب متحدین افغانستان و هم از جانب حکومت افغانستان باید در درون نیروهای امنیتی باشد، در مکانیزم استخدام تجدید نظر شود و مسائلی که حتی مسائل صحی یا مسائل روانی که میگه باید واقعا دقت شود و رفتار یک سرباز در مدت ماموریتشان دقیقا تحت نظارت باشد و بررسی شود تا از این مشکلات جلوگیری شود. به نظر ما با امکانات و ظرفیت هایی که فعلا وجود داره کار سخت نیست، ولی متاسفانه سوی مسئولین امنیتی هیچ توجهی در ارتباط نمیشه و به پیامدهای آن توجه نمیکنند. خیلی سپاس از زورتان در این بس و همچنان شما بیننده عزیز تا برنامه دیگر و فرصت دیگر. شب خوش. خدا نگهدار.